امام صادق علیه السلام میفرمود که قد استحییت مما اکرر هذا الکلام علیکم، اینقدر تکرار کرده ام دیگه خجالت میکشم که بگویم چی؟ انما بین احدکم و بین ان یغتبط ان یغتبط ان تبلغ نفسه هانا. فرمود که میان شما و بهشت این مقدار فاصله است که جان به گلوتون برسه. اشاره به حلقشون کردن و او به احوا الی حنجرته، یعنی همینقدر که جان از بدن شما در آمد به حب علی شما را در بهشت برزخی می افکنند. بیفاید اینقدر تکرار کردم خودم خجالت میکشم. یعطیه رسول الله، دم جان دادن که جان به اینجا رسید رسول خدا خواهد آمد و علی علیه السلام میاد فیقولان له، بعد در همون موقع که حالا دیگه دیگران نمیشنوند ولی او میشنود، چون دیگه اشراف به عالم برزخ پیدا کرده میشنود، میگویند اما ما کنت تخافو فقط آمنک الله من، بدان از اون چه که میترسی دیگه در امانی، دیگه از این لحظه به بعد از اون چه میترسیدی در امانی. و اما ما کنت ترجو فامامک فابشروا، اونی که امیدوار بودی سر راحت هست، حالا بشارت باد بر شما. یکی از دوستانشون در حال احتضار بود، این راوی میگه من رفتم کنار او نشستم در حال احتضار، بعد اون لحظات آخرش دیدم دستش باز کرد گفت بسط تو الیک ید یا علی. در اون موقع گفت یا علی دستم به سوی دراز شد، یعنی حالا دیگه دستم از دنیا منقطع شده، من هستم و دامان تو دیگه، یعنی دست خالی آمدم دیگه، هیچی ندارم جز محبت تو. بعد گفت که اینه گفت جنده، همین جمله رو گفت. من آمدم خدمت امام صادق علیه السلام جریان رو گفتم، بعد گفتم برخاستم، چند قدم که رفتم دیدم خادمشون آمد برگرد آقا کار داره باشه، برگشتم گفت دوباره بگو اون رو، اون گفته که جریان نقل کرد، دوباره بگو چه شنیدی از اون مرد و چه گفت؟ گفت آن که آنش بودم دست باز کرد گفت بسط تو الیک علی یدی یا علی، اینو گفت جنده. گفت رعاه بالله به خدا قسم دیده مولای خودش را، به خدا قسم دیده مولای خودش را.